سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم، کارشناس ارشد بازاریابی و ارتباطات دیجیتال، استراتژیست و مشاور کسب و کار. تو این ویدیو میخوام یه سیستم مدیریت اهداف بهتون معرفی بکنم به نام OKR. این سیستم به شما اجازه میده که هم برای بیزنستون و هم برای مصرف شخصی ازش استفاده بکنید و هدف گذاری بکنید، اهدافتون رو برنامه ریزی بکنید و اونا رو پیگیری بکنید که میگم در هر سطحی میشه از این استفاده کرد و حالا با هم میبینیم که چجوری از این سیستم OKR باید استفاده بکنید. اجازه بدین بحث رو با یه مختصری تاریخچه شروع بکنم. تاریخچه اینو بهتون بگم که خیلی خلاصه بهتون بگم که چی شد که آدم‌ها اومدن سمت این که به هدف گذاری با سیستم OKR نگاه بکنن و فکر بکنن. برای همین لازمه که اصلا ببینیم آدم‌ها چجوری اصلا به اهداف فکر می‌کردن، به خصوص در مواجهه با کسب و کار، که ببینیم اساساً چه تغییری کرد نگاه بشر به مفهوم ابجکتیو، مفهوم گول یا چیزی که ما بهش میگیم هدف. قضیه از اینجا شروع میشه که یک بابایی به نام پیتر دراکر میاد یه مفهومی رو معرفی میکنه به نام MBO. پیتر دراکر رو به عنوان پدر مدیریت هم میشناسن، پدر مدیریت نوین هم میشناسن. اومد یه چیزی رو توی بیزنس ها متوجه شد و توضیح داد. اون هم اینه که گاهی اهداف بیزنس، اهداف کسب و کار اصلا با اهداف کارکنهای اون بیزنس، افرادی که تو اون بیزنس مشغولن، اینا اصلا با هم یه وقتایی نمیخونن و یه هدف رو خیلی وقتا دنبال نمیکنن. در نتیجه اومد این سیستم MBO که امروزه بهش میگیم MBO که مخفف Management by Objectives، اینو معرفی کرد و هدفش این بود که بیاد یک تعادل ایجاد بکنه بین اهداف بیزنس و اهداف افرادی که تو اون بیزنس مشغول به کارن، که اینا با هم همسو و یه خورده همخوان پیش برن. بعد از اون ما یک مفهومی رو داریم که خیلی این روزا استفادهش میکنیم و برای ما خیلی معروفه به نام Smart Objectives یا Smart Goal. این داستان Smart Objective این چیزیه که آقای جورج دارن، آرتور میلر و جیمز کانینگهام در سال 1981 توی یه مقاله‌ای که منتشر کردن اومدن این تعریف Smart Objective رو به ما معرفی کردن که بعد از اون دیگه خیلی فراگیر شد و رفت جلو. مفهوم KPI بعداً معرفی شد که باز اونم از مفاهیم بسیار پرکاربرد امروز ماست توی حوزه کسب و کار و حالا حوزه های دیگه، که به شاخص کلیدی عمل کرد یا Key Performance Indicator میشناسیمش، که کارش اندازه‌گیری چیزهای مختلفه. یعنی کلا اینجوری بخوام خلاصه بگم KPI هر چیزی که قابل اندازه‌گیریه بهش میگن KPI. خب حالا باش کار داریم بهش برمیگردیم. بعد از اون یه مفهومی معرفی شد به نام Balanced Scorecards که مخففش رو BCS میگیم. این مفهوم که کاپلان و نورتون اینو معرفی میکنن، این یه فریمورکه، یه چارچوبه برای این که به این نتیجه برسیم. یعنی در واقع اینا به این نتیجه رسیدن که خیلی خوب بیزنس ها عمدتاً میان اهداف کوتاه مدتشون رو، اهداف مالی کوتاه مدتشون همیشه تو اولویت و فقط روی همین اهداف مالی کوتاه مدت تمرکز میکنن، در حالی که یه سری چیزای دیگه هم مهمه، مثلا مشتری مهمه دیگه، فرایندها مهمن، آموزش مهمه. در نتیجه این بالانس اسکورکارد کارش چیه؟ کارش اینه که بیاد یه تعادلی بین
این اهداف توی حوزه‌های مختلف ایجاد بکنه که بگه خیلی خوب یک کسب و کار برای موفقیتش فقط اهداف مالی کوتاه مدت نباید داشته باشه، یه سری اهداف هم باید تعریف بکنه تو حوزه مشتریاش، یه سری توی حوزه فرایندهاش و توی حوزه آموزشش هم باید در واقع این بالانس رو ایجاد بکنه و هدف گذاری بکنه و پیگیری بکنه. اتفاقی که بعد از اون میفته مفهوم معرفی میشه به نام V2MOM که در واقع این نگاه به اهداف و اهداف کسب و کار به این صورته که میاد یک ترکیبی از این چیزی که اینجا هایلایت کردم براتون میبینین با ترکیب این دوتا، یعنی این چند تا ببخشید، ویژن یعنی چشمانداز، values یعنی ارزش ها، methods یعنی روش ها، obstacles یعنی موانع و measures یعنی اندازه ها. میگه که خیلی خوب شما وقتی میخواید هدف گذاری بکنید از اینا شروع کنید، اینا رو تعریف بکنید تا بتونید شفاف اهداف بیزنستون رو پیش ببرید. بعد از اون آقای استیون کاوی میاد یک کاری میکنه، میاد یک کتاب معروفی مینویسه، 7 عادت افراد تاثیرگذار تو اون کتاب، و بعداً میاد یک کتاب دیگه منتشر میکنه که مفصل‌تر راجع به این قضیه صحبت میکنه، The 4 Disciplines of Execution، 4 قاعده اجرا، یه همچین ترجمه‌ای میتونیم براش بگیم، که این 4 قاعده اجرا رو ما به طور خلاصه 4DX میگیم که تشکیل شده از 4 تا اصله، همونطور که از اسمش هم پیداست. میگه که اصل اولش اینه، میگه که خیلی خوب شما باید تمرکزتون رو بذارید روی اهدافی که براتون بسیار مهمن. پس مرحله اولش اینه که شما اهداف خیلی مهمتون رو شناسایی بکنید. اگر یه چیزی مهم نیست و خیلی تأثیری توی کارتون نداره اونو تو اولویت نذارید. مرحله بعد یعنی در واقع قاعده دوم میگه که acting on lead measures، که این در واقع یه اقتباسی میتونه باشه از همون اصل پارتو که میشناسیمش، قاعده 2080 بهش میگیم. عمده تفسیرش اینه که میگه خیلی خوب ببین شما معمولا، حالا چه فرد باشین چه توی کسب و کار بخواین این کار بکنین، معمولا 80% نتایجتون از 20% کاراتون اتفاق میفته. پس بیاین اون 20% رو شناسایی بکنید، اون 20% کار مؤثرتون رو شناسایی بکنید و رو همون تمرکز بکنید و همون رو برنامه ریزی بکنید، خیلی به حواشی نپردازید. اصل سومش میگه که keeping compelling scoreboards. این ایده از کجا میاد؟ از اینجا میاد که میگه وقتی که یه مسابقه، مثلا مسابقه فوتبال داره برگزار میشه، وقتی که توی اون اسکوربورد خیلی بزرگ توی ورزشگاه نتیجه رو زده باشن و بازیکنان نتیجه رو ببینن، خیلی بیشتر انگیزه دارن و بیشتر تلاش میکنن برای اینکه در واقع کارشون رو پیش ببرن، بازی بهتری ارائه بدن. و اینم میگه به یه طریقی شما باید این اسکوربورد رو برای افراد اون بیزنستون بسازید و مدام اونا به طریق مختلف در جریان امتیازهایی که در واقع توی مسیر گرفتن قرار بگیرن. و اصل آخر میگه که creating cadence of accountability. یعنی چی؟ یعنی یک کیدنس برای شما ایجاد بکنه، یعنی باید شما تعریفش بکنید که کیدنس یعنی چی؟ کیدنس ما توی موزیک هم داریم بهش میگیم کادانس، معنیش میشه ریتم منظم تکرار شونده. میگه شما باید یه ریتم منظم تکرار شونده درست بکنید برای کسب و کارتون که توی اون افراد بیان و مثلا هفتگی، 2 هفتگی یا ماهانه حتی اکثر مثلا اینا بیان اون چیزایی که به عهدهشون بوده، وظایف یا تسکایی که به عهدهشون بوده رو اینا رو ارائه بدن، شناسایی کنیم نقاط قوت و ضعفشو، اگر لازمه تغییر بدیم برنامه رو و در واقع بازنگری بکنیم در زمانهای منظم کوتاه و تکرار شونده. اینم در واقع شالوده فکری 4DX. اما لابلای همینا مفهومی به وجود میاد به نام OKR که بحث امروز ماست.
خب گفتیم که آقای پیتر دراکر اومد چیکار کرد؟ اومد مفهومی رو معرفی کرد به نام MBO. MBO خب مطرح شد، مدیرها استفاده کردن و تا یه مدت زمان زیادی. اما یه آدمی به نام اندی گروو یا اندرو گروو، کیه این آدم؟ این آدم یکی از کوفاندرهای شرکت اینتله. خب کاری که میکنه MBO رو میگیره و یه خورده اینو ارتقا میده و اون سیستمی که ارتقا میده اسمش میشه همین OKR، که این سیستم OKR پس در واقع اندی گروو اینو اختراعش میکنه، اینو طراحیش میکنه، ولی زمانی که آقای جان دور میاد عضو در واقع مدیر عامل اینتل میشه، این که OKR رو از این یاد میگیره، OKR رو یاد میگیره و زمانی که از اینتل جدا میشه و میپیونده به گوگل، اونجا اینو پیادهش میکنه. این OKR رو اونجا پیاده میکنه و دیگه اونجا معروف میشه و همچنان گوگل با همین سیستم OKR داره کار میکنه که سال 2017 اگر اشتباه نکنم یه کتاب معروفی هم می‌نویسه به نام Measure What Matters، اندازه‌گیری کن آنچه که مهم است، که توی اون مفصل داره توضیح میده که سیستم OKR رو چجوری برای گوگل دارن پیاده سازی میکنن و اونجا مفصل توضیحش میده و این همینجوری رو به رشد این OKR خیلی فراگیر در واقع الان میبینید دیگه شرکت‌های خیلی بزرگی هستن مثل اسلک، اینتل، لینکدین، گوگل که خب اصلا از اونجا معروف شد، اینتل هم که اصلا اونجا به وجود اومد، توی توییتر، توی دراپ باکس، توی آمازون، توی اوبر، نتفلیکس، اسپاتیفای، زیمنس، ودافون، سامسونگ، ولکسواگن و خیلی شرکت‌های دیگه. نکته کلیدی این قضیه اینه که این سیستم OKR یه ویژگی باحالی داره و اون همینه که معمولاً ابزاری که یا روش‌ها، ابزار، متدهایی که توسط کمپانی‌های خیلی بزرگ استفاده میشن معمولاً به درد کمپانی کوچیک و متوسط نمیخوره. یعنی روش‌ها خیلی وقتا اصلا با هم فیت نیست. یعنی مثلا روشی که گوگل استفاده میکنه الزاماً میگم در خیلی موارد به درد یه شرکت مثلا 5 نفره، یه تیم 5 نفره نمیخوره. اما ویژگی جالب OKR اینه که علیرغم اینکه شرکت‌های خیلی بزرگ دارن ازش استفاده میکنن، این سیستم بسیار کارآمده برای مقیاس‌های کوچک و همونطور که عرض کردم خدمتتون حتی به صورت فردی هم میشه از این استفاده کرد و همچنان بازده خیلی بالا ازش گرفت. خب حالا ببینیم که این OKR چی هست و خیلی خلاصه فعلا اجزاشو بهتون معرفی بکنم، بعد بریم جلوتر یکم عمیق‌تر به قضیه نگاه بکنیم. OKR مخفف Objectives and Key Results که خب همونطوری که از اسمش پیداست به معنی اهداف و نتایج کلیدی. خب Objectives در واقع توی این سیستم ابجکتیو ها چی رو برای شما توصیف میکنن؟ اون جایی که شما میخواید بهش برسید، اون آوتکامی که شما میخواید در آینده به دست بیارید. آوتکام یادتون میاد احتمالاً، یا حالا اینجا خیلی توضیح نمیدم ولی توی پی آر ابجکتیو لینک ویدیوشو میذارم مفصل، اون پی آر ابجکتیوز رو براتون توضیح دادم توی ویدیوهای قبلی که ما توی مبحث روابط عمومی چند تا ابجکتیو اصلی داریم که عبارت بود از چی؟ اینپوت، آوتپوت، آوتتک، آوتکام و بیزنس ابجکتیو. که اینجا آوتکام حالا دیگه تعریفش نمی کنم براتون، من اینم که حالا خیلی گیج نشین. آوتکام حالا دستاورد اینجا بهش بگیم، ولی خب خیلی تعریف فنی و دقیق داره که لینکشو گذاشتم براتون.
در واقع این ابجکتیو ها اون جایی رو به شما معرفی میکنن، برای شما توصیف میکنن که شما میخواید در آینده به اونجا برسید. خب برای اینکه تصویرش قشنگ تو ذهنتون شکل بگیره اینجوری تصور بکنید که موقع استفاده از نقشه، اون مقصدی که رو نقشه انتخاب میکنید که میخواید بهش برسید میشه ابجکتیو شما. در واقع کاری که میکنه چیه؟ اینجا داریم میبینیم میگه که یعنی جواب این سواله کجا میخوام برم. خب بعد از ابجکتیو ما اینجا کی ریزالتس رو داریم. کی ریزالتس میتونه اگر همینجوری ترجمهش کنیم و بخوایم استفادهش بکنیم ممکنه که یه کوچولو گیج کننده باشه. چرا؟ برای اینکه نتایج کلیدی ترجمهش بکنیم خیلی شاید برامون روشن نباشه که ربطش به ابجکتیو چیه. اما من یه پیشنهادی بهتون میدم که اینو بیان اینجوری ترجمه بکنید. کی ریزالت، این چیزی که اینجا ما بهش میگیم کی ریزالت رو اینجوری در نظر بگیرید و تعریفش کنید تو ذهنتون. این که اگر چه نتایجی به دست بیاورم ابجکتیو من محقق شده. یعنی چی؟ یعنی من یه هدفی رو قرار دادم، حالا اگر چه اتفاقی بیفته، چه نتایجی به دست بیارم، من به اون هدفم رسیدم. اینو فعلا همین تعریف یه خطیش رو تو ذهنتون نگه داریم، میریم به جزئیات بهش برمیگردیم. اما توی همون حالا تصویری که براتون شروع کردم که گفتم ابجکتیو یعنی مقصدی که روی نقشه میخوایم بهش برسیم، بیاین همینو ادامه بدیم. کی ریزالت در اون در واقع سازوکار نقش شبیه چیه؟ نقش شبیه یک علامتیه که به ما نشون میده که فاصلمون تا مقصد چقدره. اون تابلویی که مثلا نشون میده 10 کیلومتر مونده، 15 کیلومتر مونده به مقصد ما، در واقع کی ریزالت هم اینجا کارش همینه و این سوالو به شما جواب میده. چجوری میفهمم، چجوری میدونم که چقدر فاصله دارم تا هدفم. خب و عضو یا در واقع جزء بعدی این سیستم اینیشیتیو ها هستند که ترجمهش میتونیم بکنیم به اقدامات، حالا ابتکار عمل. و تعریفش چیه؟ تعریفش اینه که تمام پروژه ها و وظایف یا تسکایی که ما برای به دست آوردن یه دونه کی ریزالت انجام میدیم، هر کاری که انجام میدیم تا به اون کی ریزالت برسیم. پس دیدین که اینا در واقع در طول هم دیگه قرار دارن که ما با یه سری از این اینیشیتیوز ها یا اینیشیتیو ها یه دونه کی ریزالت رو محقق میکنیم و چند تا از این کی ریزالت میان و یک ابجکتیو رو برای ما محقق میکنن. در واقع سیستم منطقیش یه همچین سیستمیه. من اینم جا به جا بکنم که تصویر رو کامل ببینید. بله. خب این در واقع سیستم منطقیه که اینا با هم دارن کار میکنن. و اگر بخوام دقیق تر بهتون بگم، در واقع اینجا محل اون قلمرو OKR اینجا میشه. حالا یعنی چی؟ یعنی که ما با یه میشن و ویژنی از کسب و کارمون شروع میکنیم، اینو داریمش از قبل. حالا بر اساس اون میایم چیکار میکنیم؟ بر اساس اون میایم یه سری ابجکتیو تعریف میکنیم. این ابجکتیوا تعریفش میکنیم. یه چیزی هم یادتون باشه، تقریبا عدد مقدس این سیستم 3 تا 5، یعنی مثلا ساعت 3 تا 5 بعد از ظهر باید بشینید اینو درستش بکنید، تایم‌های دیگه خوب در نمیاد. شوخی میکنم. منظور اینه که چه توی تعریف ابجکتیوا و چه توی تعریف کی ریزالت ها شما بین 3 تا 5 تا تعریف باید بکنید. دیگه کمترش خیلی معنی نداره، بیشترش هم خب دیگه خیلی از کنترل میتونه خارج کنه سیستمو. خب پس ابجکتیو که تعریف میکنیم، برای هر ابجکتیو ما یه دونه چی داریم؟ یه دونه کی ریزالت داریم. ببخشید، میتونیم چند تا کی ریزالت تعریف بکنیم. پس یه ابجکتیو چند تا کی ریزالت. ابجکتیو 2 کی ریزالت های خودش، ابجکتیو 3 هم کی ریزالت های خودش. حالا برای این کی ریزالت چیکار داریم میکنیم؟ میایم یک یا چند تا به تعداد حالا مورد نیازش
اینیشیتیو تعریف میکنیم که در واقع اینا اکشن های ما که حالا ویژگیاشو با هم بررسی میکنیم و دقیق خدمت شما میگم که چه اتفاقی میفته. اما نکته که اینجا باید بهش توجه بکنید چیه؟ اون نکته ارتباط ریاضیه که بین اینها وجود داره و این منطقیه که این سیستم بر اساسش کار میکنه و شما اگر این منطق رو بتونید درست تو ذهنتون برنامه ریزی بکنید و عدد ریاضیشو یه خورده روشن تو ذهنتون داشته باشید، در واقع با هر ابزاری که حالا چند تاشو آخر ویدیو بهتون معرفی میکنم، ابزارهای خیلی زیادی وجود دارن برای که شما این سیستم اوکی ها رو پیاده بکنید. این ریاضی رو اگر بدونید و خودتون بتونید یه محاسبه بکنید، دیگه میدونید منطق این سیستم چجوری داره کار میکنه و دیگه با منیج کردن، یعنی در واقع با استفاده کردن و هندل کردن ابزارهای مختلف هیچ مشکلی ندارید. اون نکته چیه؟ نکته اینه، یعنی عددهایی که باید حسابش بکنید یه همچین چیزیه. این که شما اینجا چی دارید؟ یه دونه ابجکتیو دارید. خب این ابجکتیو رو شما میخواید به یه 100% تحقق پیدا بکنه. خب این 100% که میخواین تحقق پیدا بکنه چجوریه؟ تقسیم میشه بین اینها، تقسیم میشه بین کی ریزالتا. در نتیجه الان چه اتفاقی میفته؟ به صورت حدودی میدونیم که هر کدوم از اینا حدودی 33% سهم دارن توی این ابجکتیوی که ما تعریف کردیم. خب و این هم 33%. حالا در کنار اینکه این 33% نقش داره تو ابجکتیو، خود این هم به صورت جداگونه، من قرمز بکنم که تفاوتش براتون روشن‌تر بشه، این کی ریزالت اول هم خودش یه 100% داره برای تکمیل شدنش، که این 100% حالا اینجا تقسیم میشه بین این در واقع اینیشیتیو ها که مثلا الان که باز اینجا 3 تاست، حدودی باز سهم هر کدوم میشه 33%. سهم اینا حدودی 33% و سهم این یکی هم حدودی 33%. خب شما این رو که تعریف کردید، اتفاقی که میفته چیه؟ فکر کنم صدای این بارون و رعد و برق اساسی هم توی ویدیو هست و شما هم با من از صدای بارون و رعد و برق کیف میکنید. چیزی که باید حواستون باشه اینه که خب این 33% که اینجا داریم محاسبه میکنیم، این درصدش 33% تو این سهم داره و ریاضیشو باید حساب بکنید که این 33% از این، یعنی در واقع 33% این 33% و این 33%، حالا باید حساب بکنید که تو ابجکتیو چند درصد پیش میره. مثلا چه میدونم اینجا اگر 33% اینجا پیش رفته، ابجکتیوتون 33 کی ریزالتتون 33% پیش رفته، اینجا مثلا چه اتفاقی میفته؟ مثلا اینجا 10% پیش رفته ابجکتیوتون با هر یه دونه اینیشیتیوی که انجام میدید، 33% کی ریزالت اولتون پیش رفته و 10% ابجکتیو اولتون. این منطق، یعنی در واقع سخت‌ترین نکته‌ایه که شما باید راجع به این OKR بتونید محاسبه بکنید و منطقش رو طراحی بکنید. خب حالا بریم سراغ این که ببینیم در عمل شما چجوری باید این OKR رو برای کسب و کارتون پیاده بکنید. خب مرحله اولش اینه که استراتژی کسب و کارتون رو مشخص بکنید. یادتون هم باشه توی مرحله قبلی گفتیم که شما باید چیکار بکنید؟ شما باید از میشن و ویژن کسب و کارتون شروع بکنید، بیاید حالا وارد OKR بشید. پس استراتژی کسب و کار خیلی مهمه، اگر تعریفش نکنید اینجا به مشکل میخورید، چون که ابجکتیوها باید با اون اهداف و با اون میشن و ویژن کسب و کارتون همسو همخوان باشن. این پس مرحله اول. مرحله دوم اینه که لیدرهای بیزنستون، اگر خودتونید که
خودتون و شریکاتون. اگر خودتون نیستید و دارید اینو در واقع شما مدیر اجرایی هستید، دارید این اوکی ها رو برای کسب و کار پیاده میکنید، حتما اون تیم لیدرشپ، اون تیم رهبری، تیم مدیریت اصلی باید با این OKR آشنا بشن و همسو بشن، به دلیل اینکه اگر اونا اینو متوجه نشن که شما دارین چی کار میکنین، خیلی مانع بزرگی میتونن براتون ایجاد بکنن. و مرحله سوم که خیلی مرحله مهمیه اینه که شما رول اوت اپروچتون رو تعریف بکنید، که یعنی رویکرد گسترده کردن این OKR در سطح بیزنستون، در سطح کسب و کاری که میخواید این OKR رو براش انجام بدید. 3 تا روش اصلی داره، 3 تا روشی داره که یکیشو باید انتخاب بکنید که چجوری انتخابش دیگه به تجربه شما و شناختتون از اون فرهنگ و محیط و اون در واقع کاراکتر سازمانی که میخواید براش OKR انجام بدید. یه رویکردش اینه که all at once، یعنی یه باره. این یه باره یعنی که همون بار اول شما بیاید همه تیمو درگیر بکنید، همه تیمو اینکلود بکنید، همه تیمو وارد برنامه OKR بکنید که هر کسی بر اساس حالا نقشی که داره بیاد تو سیستم. خیلی یه باره برای همه. اگر کسی نمیشناسه لازم آموزش بذارید و توضیح بدید که میخواین چیکار بکنید و فلان. یه رویکرد دیگه تاپ داونه، یعنی اول شما بیاید لیدرشپ تیم و تیم مدیریت، تیم رهبری رو به عنوان پایلوت این OKR رو براشون پیاده بکنید، اون OKR رو معرفی بکنید، دنبال بکنید یه دوره امتحانی، بعد اینو بیاید معرفیش بکنید به بقیه اون کسب و کار. و یه رویکرد دیگه همینه که شما بیاید دپارتمان به دپارتمان این کار رو انجام بدید، که تقریبا شبیه همون سیستم تاپ داونه، منتها با این تفاوت که خب دیگه مشخصه دیگه، اون حالا فقط اون میشه گفت دپارتمان مدیریت اونجا درگیر میشه. اینجا نه، شما مثلا اول میاد اینو توی دپارتمان مارکتینگتون پیاده میکنید، بعد میاد اینو توی مثلا دپارتمان فروش میذارید، بعد میاد تو دپارتمان فنی میذارید و اینا. خب اینم پس مرحله سوم. مرحله چهارم این که خیلی لازمه یه نفر بشه سفیر این OKR، مسئولش بشه، سفیرش بشه، برای که هم پایش بکنه که آدم ها دارن اونو خوب فالو میکنن، خوب دنبالش میکنن، دارن قضیه داره خوب پیش میره، و اینکه یه در واقع سوالی اگر باشه، توضیحی، آموزشی، چیزی اگه لازم باشه، یه نفر در دسترس باشه انجامش بده. و پروگرامتون رو باید مشخص بکنید، یعنی خیلی برنامه عملی مشخصی رو باید داشته باشید و به تیم اینو معرفی بکنید. یعنی چی؟ اون کیدنسی که معرفی کردیم قبلا توی اون مدل فکری، اینجا هم شما دوباره با یه همچین مفهومی سر و کار دارید و خیلی خوبه که این کیدنس رو داشته باشید. یادتونه گفتم کیدنس چیه؟ کیدنس ریتم منظم تکرار شونده است. یعنی شما باید یه تایمی رو اختصاص بدید، یه هفته، یک ماه، معمولا حالا توصیه یه هفته‌ای میشه، که همه افراد بیان اون تسکایی که توی این سیستم OKR به عهدهشون بوده توضیح بدن، مثلا کل سیستم رو یه ریویو بکنین، ببینین که اینا با هم همسو هستن و کار میکنه و اینا یا نه. در واقع یه جلسه هفتگی داشته باشید راجع به اینکه این OKR داره چجوری پیش میره تو سازمانتون. و اینم خیلی مهمه، educate your teams، تیم هاتون رو آموزش باید بدید. چرا؟ در واقع همه این کارها با یک هدف بود، که این هدف این بود که این OKR توی سیستم درست، توی اون بیزنس درست بشینه و درست چرخش بچرخه و کار بکنه بره جلو. نکتهش خیلی مهمه، این خیلی جمله کلیدیه اینجا. میگه که OKR فقط یه شیوه جدید کار کردن نیست، OKR یه زبان جدیده. در نتیجه شما باید مطمئن بشید که همه آدم ها که دارن تو این سیستم کار میکنن، با OKR سر و کار دارن، همشون با یه ادبیات، همشون با یه زبون دارن صحبت میکنن و در واقع in the same page باشن. خیلی چی میگن،
خیلی فکرشون یکی باشه. خب این 6 تا مرحله که به لحاظ اجرایی شما باید طی بکنید تا بیاید یک سیستم OKR خوبی رو پیاده سازی بکنید و نتیجه بگیرید. اما حالا بریم سراغ تک تک اعضاش، یکم راجع به تک تک اعضا صحبت بکنیم و ویژگی‌هاشو من بهتون بگم که چیکار باید بکنید. توی مرحله که میخواید ابجکتیو ست بکنید، نکته اولی که باید در نظر داشته باشید، باز من اینو جابجا بکنم که تصویر رو شما به خوبی ببینید. بله، توی این ابجکتیو هایی که میخواید طراحی بکنید باید حواستون به این نکته باشه که شما به طور کلی حدودی 3 دسته ابجکتیو دارید. یه سری ابجکتیو هایی که یه چیزی رو میسازن، در راستای ساختن یه چیزیه، یه چیزی که قبلا وجود نداشته، یه سیستمی رو شما میخواید طراحی بکنید برای کار، سیستم جدیده، یا این که مثلا یه مثلا فیچری رو میخواید به سایت اضافه بکنید که اون نبوده. یه سیستم دیگه، یعنی یه ابجکتیو دیگه، یه دسته ابجکتیو دیگه، ابجکتیو های ارتقا دهندن، شما یه چیزی که هست و فقط میخواید بهترش بکنید، و یه سریاش هم اینویت میکنن، یعنی کاملا یه چیزی که الان هست و شما بر میدارید و کاملا یه چیز جدید جاش میذارید. خب مثال خیلی خوبش اینه که شما مثلا دارید مدیریت اهدافتون رو با یه سیستم دیگه پیش میبرید، الان اونو حذف میکنید و OKR رو جاش میذارید. این ابجکتیوی که برای این مسیر میذارید و طراحی میکنید جزء اینویت ها هست، اینویتیو هست این ابجکتیوی که دارید میذارید. اما این ابجکتیو هایی که توی این سیستم OKR هستن چه ویژگی هایی باید داشته باشن؟ فعلا هم من فقط ویژگی ها رو بهتون میگم و بعد با هم چند تا مثال میبینیم که دقیقا براتون جا بیفته و روشن بشه قضیه. ویژگی اولش اینه که ویژگی اولش اینه که دایرکشنال باشه و اینسپایرینگ باشه. یعنی چی؟ یعنی نه تنها روی اون هدفی که دارید بهش فکر میکنید متمرکز باشه، اما این نکته مهمه، شما رو موتیویت هم بکنه، بهتون انگیزه بده. یه حالت مثلا یه جمله‌ای باشه، ادبیاتش مشوق باشه، خب افزایش یه چیزی باشه، نمیدونم یه دستاورد خارق‌العاده باشه و اینها، که این در واقع این ویژگیشو اینجا بهتر نشون میده. توی ویژگی دومش باید امبیشس باشه، یت ریالیستیک. یعنی چی؟ یعنی جاه طلبانه باشه و در عین حال واقعی باشه. داستان اینه که شما این ابجکتیوی که میذارید باید شما رو از این کامفورت زونتون بیرون بیاره. جایی که هستید، اون مثال نقشه یادتونه دیگه، شما جایی که هستید که نمیخواید برید، رو نقشه هم که میخواید حرکت بکنید یه جایی رو تارگت میکنید که اونجا نیستید دیگه، مقصدتون جایی که اونجا نیستید. این باید لحاظ بشه اینجا. یعنی مثلا اگر شما توی مثال شخصی بزنم، اگر شما در حال حاضر مطالعه دارید، این که مطالعه کنم دیگه هدف شما نیست، یعنی هدف خوبی نیست، چون براش هیچ کاری نباید بکنید، خودش اتوماتیک داره اتفاق میفته. این دیگه چه هدفیه؟ اما افزایش اون مطالعه میشه هدفتون باشه. یعنی از یه فشاری باید به خودتون بیارید، یه خورده از اون همین چیزی که میگه، از اون کامفورت زون، از اون حاشیه امنتون یکم خارج بشید و به سمت اون هدفتون حرکت بکنید. ویژگی بعدیش اینه که باز حالا یکم تا دستم با این راه بیفته یکم طول میشه. ویژگی بعدیش اینه که understandable باشه، یعنی قابل فهم باشه، به دلیل اینکه این ابجکتیو رو شما به همه اعضای تیم میخواید معرفی بکنید. خب در نتیجه همه اونها باید شما باید مطمئن بشید که همه اونها اینو خوب درک میکنن، همه اونها اینو متوجهش میشن، میفهمنش. یا یه اصطلاح فنی توش به کار نبرید که
نمیدونم مثلا URL improvement در SEO یهو ابجکتیوتون نذارید که افرادی باشن که متوجهش نشن. خب ببخشید من سرما هم خوردم، میخورده صدا و گلومم در همه، ولی دیگه گفتم ویدیو رو براتون بگیرم که از نظم ویدیوها خارج نشیم. خب این خیلی مهمه، این ویژگی رو خیلی دقت بکنید. باز من اشتباه کردم و بله، این ویژگی رو بسیار بهش دقت بکنید. ابجکتیوی که میذارید متریک نداره. اینجا رو خیلی دورش خط میکشم. متریک نداره یعنی چی؟ یعنی چیزی برای اندازه‌گیری توی ابجکتیوتون نمی نویسید. یعنی مثال مطالعه‌ای که زدم، نمی نویسید افزایش مطالعه از 1 کتاب به 3 کتاب در ماه، می نویسید افزایش مطالعه. چرا؟ این اندازه‌گیری‌ها رو باید بذارید برای کی ریزالتتون. اینجا در واقع کاملا توصیفی، انگیزشی تعریف میکنید قضیه رو. ویژگی بعدیش اینه که الاین باشه، همسو باشه، همراستا باشه. با چی؟ با خب طبعا اون ابجکتیوهای اصلی بیزنستون که از میشن و ویژن آوردیمشون. حالا یه توضیح داره میده فقط برای که شفافتر بشه این ویژگی‌هایی که توی ابجکتیو باید رعایت بکنید. اینه که این ابجکتیو اهداف مختلفی میتونه باشه. میتونه استراتژیتون رو ساپورت بکنه، میتونه یه دونه OKR دیگر رو ساپورت بکنه، میتونه یه دونه KPI رو ایمپروو کنه، ارتقا بده، ولی میتونه هم که هیچ کدوم از اینا نباشه. خب و مثلا ابجکتیوهایی که میذارید، به خصوص مثال خودش هم همینه که توی به خصوص پرسونال دیولپمنت این اتفاق میفته که شما یه ابجکتیوهایی که میذارید خیلی اصلا میتونه به هم ربطی نداشته باشه. یکیش اینه که شما یه زبان جدید یاد بگیرید، یکیش اینه که مثلا رابطتون رو با رفیقتون بهتر بکنید، یکیش اینه که رابطتون رو با همسرتون بهتر بکنید. انواع این داستان ها. و ویژگی بعدی که اینم باز خیلی مهمه و یکم توضیح داره، بله دیگه قاطی نکردم، اینه که تایم باوند باشه، یعنی زمانمند باشه. اهدافی که میذارید باید زمانمند باشه که خیلی هم طولانیشون نکنید، ترجیحاً حد اکثر اهداف سالانه بذارید. ولی عمده منابعی که راجع به OKR صحبت میکنن و اساساً اصل ماجرا اینه که اهدافتون فصلی باشه، فصل به فصل این کارو بکنید. و یک توصیه هم بهتون میکنم در شروع کار، اهدافتون رو یعنی ابجکتیوهایی که تعریف میکنید زمان مختلف نداشته باشن. یعنی شما مثلا 3 تا 4 تا 5 تا هدف که میذارید همشون رو تو چارچوب مثلا 6 ماه یا یه فصل در نظر بگیرید که بعد از فصل همه اهدافتون رو با هم مرور بکنید و اهداف جدید تعریف بکنید. اینجوری که اهدافتون زمان مختلف داشته باشه، یه خورده اول کار ممکنه گیج بشید، ولی خب یه خورده که با این کار کردید، عادت کردید بهش، هیچ مشکل نداره. میتونید یه هدفتون رو 1 ساله تعریف بکنید، یکیشو مثلا 3 ماهه، حتی یکیشو 1 ماهه، حالا ولی دیگه بالانسش دستتون میاد. خب این از ویژگی های ابجکتیوتون. بریم سراغ کی ریزالتی که میخواید تعریف بکنید. کی ریزالتتون ویژگی اولش چیه؟ آوتکام فوکسد باشه، که اینجا پس حتما باید مفهوم آوتکام رو خیلی خوب بدونید. از توی تکرار میکنم توی همون ویدیویی که قبلا لینکشو گذاشتم براتون. خب این آوتکام اینجا باید تعریف بشه، ولی نکتهش چیه؟ نکتهش اینه که این کی ریزالت ها تسکای شما نیستن، تودو لیست شما نیستن. به صورت میان در واقع کوانتیفای میکنن زمانی رو که کوانتیفای میکنن که آیا شما به اون هدفتون رسیدین یا نه.
یعنی مثلا چی شد؟ قرار شد افزایش کتابخونی داشته باشید، افزایش مطالعه شد ابجکتیوتون. اینجا توی کی ریزالتتون باز مثلا ور نمیدارید اسم 8 کتاب بنویسید بگید اینا رو باید بخونم. اینجا میاد بهش عدد میدید. اینجا میاد میگید که خیلی خوب، من تا الان 1 کتاب در ماه میخوندم، الان میکنمش 3 کتاب در ماه. با 3 کتاب در ماه من میتونم، یا اگر مثلا چه میدونم مثلا افزایش بازدید سایتتون رو تارگت میکنین، ابجکتیوتون قرار میدین، اینجا فقط یه درصد بهش میدین. افزایش بازدید سایت هم به میزان 20%، به میزان 30%. خب کاری که بعد انجام بدین و باز اینجا کاری باش ندارید. و این حتما باید میجربل باشه، یعنی قابل اندازه گیری باشه. اینجا دیگه گفتیم اونجا توی ابجکتیو عدد ندادیم، اینجا بهش عدد دادیم دیگه. یعنی شما وقتی میگین افزایش 30%، یعنی چه میدونم الان روزانه مثلا 1000 تا بازدید داره سایتتون، اگر برسه به 1300 تا بازدید روزانه، یعنی شما 30% بازدیدتون به طور کلی افزایش پیدا کرده و شما اینجا این کی ریزالتتون به دست اومده. و حتما دیگه اینا توضیح واضحاته، اما باید رلوانت باشه، باید مرتبط باشه که با اون ابجکتیوتون. یعنی اگر شما مثلا بگم اشتباه بکنید، ابجکتیوتون افزایش بازدید وبسایت باشه ولی کی ریزالتتون کانورژن ریت باشه، یا چه میدونم مثلا تایم آن پیج باشه، یا مثلا باونس ریت باشه، خب اصلا اینا ربطی به هم نداره که شما اینا رو با هم بخواید چیز بکنید. خیلی توضیح واضحاته، ولی خب توی مواردی که یه خورده فنی میشه و اینا خیلی میتونه مشکل ساز هم بشه براتون. همچنان اینم باید امبیشس باشه، یت ریالیستیک. اینجا هم داستان اینه که شما نباید بترسید از اینکه یه اهدافی رو بذارید که بلند پروازانه است و به شما فشار بیاره برای که بهش برسید، که اون هدفتون بلند پروازانه است. اینجا کی ریزالتتون هم باید بلند پروازانه باشه. یعنی مثلا اگر ماهی یه دونه کتاب میخونید، اینو نهید بکنیدش ماهی مثلا 1.5 کتاب، اینو بیاد بکنیدش ماهی مثلا 4 تا کتاب. خب یه داستان کلی هم بهتون بگم که خیلی مهمه. بعدن توی نتیجه گیری از مجموعه این اوکیاری که پیاده سازی میکنید، یه نکته رو خیلی بهش دقت بکنید. اهدافی رو که 100% بهش رسیدید خیلی بهشون حواستون باشه. چرا؟ به دلیل اینکه اونا برای شما پیشرفتی حاصل نمیکنن. اهدافی که به راحتی شما 100%ش رو انجام میدید، هنوز جا داره که یه خورده این اهداف رو بلند پروازانه تر بکنید. خب در نتیجه اگر اهدافی برای خودتون بذارید که پس ذهنتون هست که من اگر مثلا 60-70% رو محقق بکنم خیلی خوبه، اون اهداف خیلی اهداف مناسبی هستن برای این سیستم OKR. یعنی در واقع نیازی نیست الزاماً اینکه شما اون تیک 100% بخوره بازدهی شما رو نشون نمیده. نشون میده که شما اهدافتون رو یه خورده‌ای ساده و آسون گرفتید. خب اینو خیلی بهش دقت بکنید و اینا باید متعادل باشه، بالانسد باشه. همون 3-5 که بهتون گفتم، 3 تا 5 که گفتم عدد مقدس این سیستمه، اینجا هم داره به شما همینو میگه که آقا برای در واقع هر ابجکتیوتون دیگه بیشتر از 5 تا کی ریزالت تعریف نکنید، به دلیل اینکه قضیه از دستتون ممکنه در بره. چون شما 5 تا یه هدف که ندارید، برای یه هدفتون 5 تا کی ریزالت تعریف میکنید، برای هر کی ریزالتی هم میخواید 4-5 تا در واقع اینیشیتیو تعریف بکنید. خب دیگه کار از خرک در میره دیگه، شما تسلطی روی سیستم ندارید. بعد از کی ریزالت میریم سراغ حالا اینیشیتیو ها که خیلی دیگه بحثی توش نیست، خیلی حالا قضیه شفافه که اینا باید اسپسیفیک باشه. اینجا دیگه
شما باید تاسک لیست تعریف بکنید. اینجا دیگه خیلی جزئی میگید که چیکار میکنید. ادامه بدیم مثلا اون مثالی که زدیم، شما افزایش مطالعه ابجکتیوتون بود، تبدیل 1 کتاب به 3 کتاب در ماه کی ریزالتتون بود. اینجا اسم کتابایی که میخواید این ماه بخونید رو مینویسید. 3 تا کتاب ماه اول، 3 تا کتاب ماه دوم، به فرض اینکه اون فریمتون فصلیه. 3 تا کتاب ماه اول، 3 تا ماه دوم، 3 تا هم ماه سوم. دیگه مشخص میکنید، اسم کتاب رو مینویسید. یا مثلا وقتی که میخواید روی SEO سایت کار بکنید، اینجا دیگه باید برید روی تقویم محتوایی کار بکنید که دقیقاً مشخص باشه که خیلی خوب توی ماه اول من چه مقاله هایی رو سایت میخوام بنویسم، چه اقداماتی برای SEO باید انجام بدم. اون چک لیست فعالیتتون مشخص باشه. و داستان هم اینه که کلید ماجرا اینه که اینا باید تحت کنترل شما باشن. یعنی اگر قدرت اینو ندارید که این تسک رو انجام بدید، اینجا دیگه خیلی نیازی نیست. ما به اندازه کافی توی 2 مرحله قبلی جاه طلبی کردیم. اینجا دیگه لازم نیست شما جاه طلبی بکنید. اینجا اتفاقا خیلی ریالیستیک، خیلی دقیق چیزایی رو باید بنویسید که از پسش برمیایید. یعنی مثلا خیلی خوب اگر شما میبینید در توانتون هست که 20% بازدید پیجتون رو روی سایت افزایش بدید، اینو بکنیدش 40%. ولی دیگه اینجا اگر قرار بر اینه که شما مقاله بنویسید برای سایتتون، اگر میبینید بیشتر از روزی 1 دونه نمیتونید بنویسید یا مثلا بیشتر از هفته 4 تا نمیتونید بنویسید، اونو تارگت نکنید. اینجا ننویسید هفته 6 تا مقاله، ننویسید هفته 12 تا مقاله، به این امید که اینا، چون اینا دیگه درصد از چیز دیگه ای نمیگیره. این خودش باید تیک بخوره که یه درصدی به بالایی اضافه بشه. در نتیجه این کامل باید محقق بشه اینجا. پس میبینید بالانس این درصدا، گفتم اونجا اون درصدا رو که بهتون نشون دادم، اگر بتونید منطقش رو متوجه بشید، خیلی بازیه و بالانس اینا رو میتونید با هم انجام بدید. پس اینجا به طور خلاصه من این جدوله رو، این من درست نکردم، از همون رفرنسی که استفاده کردم این جدول اومده همه این ویژگی ها رو خلاصه براتون اینجا آورده که توی بحث الاین ابجکتیو باید الاین باشه، کدومش باید امبیشس باشه که حالا این تیکش رو فکر کنم اشتباه نزده. ابجکتیو باید امبیشس باشه، جاه طلبانه باشه، کی ریزالت هم باید جاه طلبانه باشه، اینیشیتیو نباید باشه. دایرکشنال، ابجکتیوتون باید دایرکشنال باشه، به سمت و سوی شما رو ببره. ولی خب دیگه کی ریزالت و اینیشیتیو خیلی دیگه سمت و سوش مشخصه دیگه، خودش مستقلا نمیخواد داشته باشه. های ایمپکتش، ابجکتیو و کی ریزالت های ایمپکت، اینیشیتیو خیلی های ایمپکت نیست. اینسپیریشنال باید باشه، نه همون تاثیرگذار، انگیزشی و فلان. ابجکتیوتون باید تاثیرگذار، انگیزشی باشه، کی ریزالت و اینیشیتیو نه. توی بحث قابلیت اندازه‌گیری، میجربل بودن، ابجکتیوتون نباید میجربل باشه، اما کی ریزالت و اینیشیتیوتون باید باشه. اسپسیفیک، ابجکتیوتون نباید اسپسیفیک باشه، اما کی ریزالتتون و اینیشیتیو باید باشه. همشون هم که تایم باوندن و قابل فهم بودنش هم، ابجکتیو باید قابل فهم باشه. کی ریزالت و اینیشیتیو الزامی نداره، چون یه وقتایی هست شما ابجکتیوتون کلیه ولی کی ریزالت و اینیشیتیوتون فنی میشه، به یک فرد خاص فنی دارید اونو در واقع اساین میکنید، به اون تفویضش میکنید. در نتیجه نیازی نیست الزاماً جوری باشه که همه بفهمنش و حتما هم که باید در حوزه تاثیرگذاری باشه و تحت کنترل کامل. کدومشون؟ اینیشیتیو فقط باید تحت کنترل کامل باشه. ابجکتیو و کی ریزالت هم نتونستید کامل مدیریت کنید و بهش برسید، اتفاقا بهتره. خب بریم چند تا مثال هم ببینیم و دیگه کم کم به آخر بحث نزدیک بشیم. یه مثال از مارکتینگ OKR ببینیم. ابجکتیوی که گذاشته چیه؟ گفته که افزایش برند اورنس و انگیجمنت در سوشال مدیا. خواستم ترجمه کنم، فقط یه حرف اضافه ترجمه کردم.
افزایش آگاهی از برند و تعامل در شبکه‌های اجتماعی. بهتر شد. میبینید که فقط اینکریز آورده، افزایش داره میده، درصد نیاورده. یه تناقضی رو اینجا میبینید، توضیحشو دادم. البته قرار شد ابجکتیوهای ما تایم باوند باشن، زمانمند باشن، اما اینجا زمانشو مشخص نکرده. با اون توصیه‌ای که بهتون کردم بهتون پیشنهاد دادم که ابجکتیواتون کلا، یعنی زمانی که میخواید در نظر بگیرید، یه فریم زمانی کلی در نظر بگیرید. در نتیجه از پیش مشخصه که این ابجکتیوی که دارید میذارید 1 ساله است، 3 ماه است، 6 ماه است. دیگه لازم نیست هی تکرارش بکنید. کی ریزالت اول حالا اینجا داره عدد به شما میده، افزایش یا رشد فالوورها، دنبال کننده ها روی همه پلتفرم ها. خب اینجا داریم میبینیم این کی ریزالت اول. اینجا داره عدد میده، این عدد 30%. توی قبلی عدد نداد، خیلی هم توضیح خاصی نداد که منظورش کدومه. اینجا هم باز خیلی هنوز جزئیات نمیگه، میگه همه پلتفرم ها. کجا میاد جزئیات میده؟ اینجا که برای افزایش این بازدیده در افزایش برند اورنس و انگیجمنت چجوری اتفاق میفته؟ اینکه 30% بره رو فالوورها. این 30% چجوری میره رو فالوورها؟ حالا اینجا میام یه سری کمپین ران میکنم روی فیسبوک و اینستاگرام که میتونه، حالا این اینیشیتیو من مثال براتون آوردم، اینجا میتونه در واقع جزئی تر هم باشه دیگه. یعنی مثلا این کمپینا رو جدا جدا تعریف بکنه، تسک لیستاشو روی فیسبوک جدا تعریف بکنه، روی اینستاگرام جدا تعریف بکنه، احیانا اگر مثال دیگه ای هم یا پلتفرم دیگه ای رو هم میخواد دخیل بکنه. خب یه مثال هم از فروش ببینیم که میگه چی؟ میگه افزایش، در واقع تقویت، boost quarterly sales revenue، تقویت درآمد فروش فصلی. اینجا نه عدد آورده ولی یه خورده انگیزه میده، افزایش تقویت چیه؟ یه سیلز revenue رو میخواد افزایش بده. نگفته از کدوم محصول، نگفته از چه راهی، چه جوری. اینا میاد توی کی ریزالت اینو بررسی میکنه، increase total sales by 20%، افزایش کلی فروش به میزان 20%. چی کار میکنه؟ مثلا اینیشیتیوش چیه؟ implement a new CRM system to streamline sales process. میاد با یه سیستم CRM جدید میخواد این کار رو انجام بده، کمک بکنه. سیستم CRM طراحی میکنه که افزایش فروش اتفاق بیفته. Conduct sales training workshops to enhance team performance. میاد روی آموزش تیم اینجا تمرکز میذاره. اینیشیتیوش میگه من دوره آموزشی میذارم برای پرسنل فروشم که چه اتفاقی بیفته؟ فروشم افزایش پیدا بکنه، اونا کار آزموده تر بشن و بتونن بهتر بفروشن. خب حالا دیگه مثالاش خیلی زیاده دیگه، وقتتون رو با مثالاش نمیگیرم. باید با این مثالاش درگیر بشید، هی این سیستم رو بچینین، بنویسین، طراحی بکنین، هی با این در واقع چیزایی که بهتون گفتم چکش بکنین و ببینید که آیا این سیستم با هم درست کار میکنه یا نه. اما اینجا مالور باید چی میگه؟ اینجا در واقع اینو باید بهتون بگم که اون منطق ریاضی که بهتون گفتم و که شما درک کردید، حالا اینقدر این سیستم فراگیر و معروفه که بیشمار ابزار و امکان براش وجود داره که شما این OKR رو پیاده سازی بکنید. ابزار آنلاین، آفلاین، اینجا چند تاشو براتون آوردم. مثلا پردو، این پردو در واقع رفرنس اصلی مطالب این ویدیو هم همین سایت پردو بود و همون مون کمپ. من از این دوتا از رفرنس ها اینا استفاده کردم برای این ویدیو. دیگه میرو که با اون میرو فرق میکنه، اون میرو
در واقع اون بردی که اون ابزاری که به شما برد میده و شما میتونید کار بکنید، اون میروه، این میروه دیگه. اینا هست و خیلی های دیگه هست و خود من ولی این داستان اوکی ها رو با جناب نوشن پیش میبرم. همچنان به نظرم برای مدیریت پروژه به انواع شکلش نوشن خیلی ابزار مفصل‌تر و بهتریه که حالا شاید اگر احساس کردم مفید و لازمه، ساخت سیستم طراحی و پایش اوکی ها رو با نوشن هم ویدیو کردم و براتون گذاشتم. اینم از مطلب آخر. خب امیدوارم که این ویدیو هم به کارتون بیاد. از این اوکی ها رو استفاده بکنید، اهدافتون رو پیش ببرید، طراحی بکنید، مانیتور بکنید، آنالیز بکنید و ارتقا بدید. تا ویدیوی بعدی در تماسیم.